همین گلاس برام بده. دیوانه کردی تو پیگزال مره. ایره بده او رو بده ایره بده. خدا مرا زده که عروس تو شدم. اگه سواد میداشتم مالی مزدوری تو رو نمیکردم. آخه عروس بگوله من که رازی نیام که تو اینجا بشینی کارا نبکنی. یه بدشانسی توی که من زیان روز بفسکم. چیکار کنم؟ به خدا من دلم نمیاد که به مریض باشم که تو به من یک گلاس آب بدی. چرا میزنی زندگی خود تلخ میکنی؟ عالی گپا رو میزنی. باز بچه تو که آمد دیگه گپا میزنی. من هیچ وقتی کارا نمیکنم که زندگی تو به چه مقصد بپاشه. من به زندگی خود شیطونی نکردم و نمیکنم شیطونی. شیطون نبودم کارا رو بسیده. چیکار کنم ای خدا؟ خیر می تشکر. با خودم چای میریختی؟ من چای نمیخورم. چرا تو ناراحت معلوم میشی؟ خسته معلوم میشی؟ خیره؟ من خب بیخی از این خانه و زندگی خسته شدم. زن کبر نکن. تو چرا تو گپا میزنی؟ خسته شدم. چی فشار به سر تو هست؟ من دست از این مادرت خسته شدم. من نمیفهم خدمت تو رو کنم یا خدمت مادرت. از صبح تا به شام همراهم جنگ میکنه، دوام میکنه. یا او از این خانه باشه یا ما باشم. میگم آخه او خوشوی تو میشه، خب بیگانه نیسته. خب مادر من میشه. آخه مثل مادر تو میشه، خوشوی مثل حکم مادر رو داره. چرا تو گپا میزنی تو؟ و چرا روان نمیکنی؟ روان که خانه خوارای یا که زندگی مرا جدا کو. آخه ما تو انسانیم، مسلمانیم، آخه جواب خدا رو چی میتیم؟ عوض خدمت از او بیچاره رو کنیم که مریض به جای افتیده ما تو گپا میزنیم. چرا تو گپا میزنی؟ آخه او دونه چی جواب میتیم ما تو؟ آخه ما تو انسانیم، مسلمانیم، آخه جواب خدا رو چی میتیم؟ عوض خدمت از او بیچاره رو کنیم که مریض به جای افتیده ما تو گپا میزنیم. چرا تو گپا میزنی؟ آخه او دونه چی جواب میتیم ما تو؟ خیلی عروس جان. خواهش میکنم. خدا کنه مرا بخشیده باشی.